دعوای سینا ولی‌الله و وحید نیکو انیمیشن ساز چندشنبه با سینا بالا گرفته و کار به جاهای باریک کشیده. سینا وحید نیکو رو تهدید کرده و پیجش رو هک کرده، اما وحید هم ساکت ننشسته و داره رگباری افشاگری میکنه و حسابی پته سینا رو ریخته روی آب و از خجالتش در اومده. با ما تا پایان این ویدیوی جنجالی همراه باشید که ببینیم جریان چیه. اما قبل از هر چیز تا یادتون نرفته لطفاً برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتون هم ارسال کنید که بیشتر دیده بشه. اگر هم هنوز عضو کانال ما نشدید با زدن دکمه سابسکرایب به ما بپیوندید و با زدن زنگوله کنارش از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید. وحید نیکو انیمیشن ساز برنامه چندشنبه با سینا و سازنده انیمیشن چیزمیزا مدعی شده که سینا ولی‌الله پیجش رو هک کرده و در شبکه اجتماعی ایکس گفته موضوع جالب شد، در پی صحبتام درباره سینا ولی‌الله بلافاصله پیج چیزمیزا هک شد و ایمیل ریکاوری تغییر کرد. بدون هیچ شکی این هک کار شارلاتان اعظمه. مقدمش رو از دیروز توی پیجش چیده بود. شارلاتان اعظم بعد از دروغگویی و کلاهبرداری و خوردن حق دیگران به هک روی آورده. این شارلاتان زمان فارسیوان هم همین کارو کرد. وقتی که پته قرعه کشی دروغین آیفون رو ریختم روی آب، کانال یوتیوبمو با مدرک فیک و دروغین بستن. مدرکشون قراردادی بود که 1 سال قبل از ماجرا تموم شده بود، ولی الکی قرارداد رو فرستادن و گفتن که این با ما قرارداد داشته. پول 3 قسمت هم خوردن. روش کار این شارلاتان اینجوریه که اول کار میگه پول کمتری میدم اما حق کپی رایت اینترنتش برای خودت، اما بعد از انتهای کار میاد با مکاتبه دزدی میکنه. این دومین بارشه. دفعه قبل رو انداختن گردن فارسیوان ولی این بار دستش رو شده، در صورتی که من نه کارمند MBC بودم نه قرارداد داشتم با کسی. سینا ولی‌الله اسپانسر کار بود و هیچ حقی روی اسم و پیج چیزمیزان نداره. میتونست ویدیوهایی که صدای خودشه رو ریپورت کنه، نه اینکه وارد محیط شخصیم بشه. بخش زیادی از فعالیت هم در چیزمیزا هیچ ربطی به سینا نداره. هم شماره هم مسیج که در اینستاگرام تغییر کرده برای سینا ولی‌اللهه. بدون اینکه برای من ایمیلی یا کدی ارسال بشه وارد پیج شده. به همه مسیج ها دسترسی پیدا کرده. یعنی رسما کلید انداخته اومده توی خونم بالای سرم که تهدیدم کنه. سینا یه شیاد دروغگوه. 5 سال به بهانه‌های مختلف میگفت MBC پرشیا بودجه‌شو کم کرده و به همین بهانه‌ها حتی پول موسیقی و خیلی موارد دیگر رو نداد. در حالی که در اعتراضات استوری میکرد که من به بچه‌های ایران کمک میکنم. فکر کن جایی کار میکنی که هر روز نگران یکی از مسئولین جمهوری اسلامی باشی که کارت رو از دست ندی. اینجوری مجبورت میکنن برای سلامتی اونی که میخوای سربرنش نباشه دعا کنی. ماجرای دعوای سینا ولی‌الله و وحید نیکو از وقتی شروع شد که وحید نیکو بعد از تعطیلی برنامه چندشنبه با سینا اعلام کرد این برنامه تا بعد از 40م رئیسی تعطیله. الان دارن بررسی میکنن ببینن چجوری این افتضاح رو جمع کنن. به دلیل عدم صداقت سینا ولی‌الله و شبکه MBC پرشیا با مخاطب، انیمیشن چیزمیزا رو دیگه برای این گروه کار نمیکنم و شما را دعوت میکنم به دیدن عکس‌العمل سینا در مقابل تعطیل شدن برنامه‌اش تا 40م رئیسی. زمان سلیمانی هم برنامه تعطیل شد ولی وانمود کردن مشکل از مهناز افشار مهمان برنامه بوده. جالبه بدونید که وحید نیکو هم که اینجوری داره سینا رو میکوبه یه سریال انیمیشنی به اسم آقای شاه ساخت که در دهه فجر سال 1385 از شبکه 1 صدا و سیما پخش شد. برنامه چندشنبه با سینا قبلا هم بارها با تعطیلی‌های موقتی در این شبکه مواجه شده بود، اما تعطیلی اخیر اون در شبکه MBC پرشیا سر و صدای زیادی به پا کرد. به ویژه این که سینا ولی‌الله آخرین قسمت برنامه‌ش رو در بستر اینترنت و در کانال یوتیوب شخصی خودش منتشر کرد و از اون تاریخ به بعد محتوای جدیدی با نام چندشنبه با سینا تولید نکرد.
برخی رسانه‌ها مدعی شدند که از سرگیری روابط دیپلماتیک بین ایران و عربستان علت اصلی ممانعت شبکه ماهواره‌ای MBC پرشیا از پخش قسمت جدید این برنامه با سوژه کشته شدن آیت الله رئیسی و هیئت همراهش بوده. اما سینا ولی‌الله سکوت کرد و از توضیح دادن در مورد علت پخش نشدن برنامه‌اش در این شبکه خودداری کرد و در صفحات شخصی خودش بدون اعلام چرایی این اتفاق تنها به پخش اختصاصی قسمت جدید برنامه‌اش در یوتیوب شخصی خودش اشاره کرد که این اتفاقی بی سابقه در دوران پخش این برنامه در شبکه MBC پرشیا بود. بعد از حدس و گمانه‌زنی‌های زیاد درباره علت تعطیلی برنامه چند شنبه با سینا، مدتی پیش BBC فارسی در گزارشی اعلام کرد که شبکه MBC پرشیا از پخش برنامه‌ای که سوژه اون شوخی با مرد ابراهیم رئیسی بوده خودداری کرده. اما سینا ولی‌الله این برنامه رو بدون اجازه شبکه در کانال یوتیوب شخصی خودش منتشر کرده که همین اقدام سینا باعث شده که این فصل از برنامه چند شنبه با سینا با وجود اینکه بیشتر از 2 ماه دیگه از ادامه اون باقی مونده بود به پایان برسه. و در ادامه گزارشگر BBC فارسی گفت شبکه MBC پرشیا و سینا ولی‌الله به درخواست شبکه BBC فارسی برای توضیح درباره توقف پخش این برنامه پاسخ ندادند و گفت ابراهیم رئیسی بارها هدف طنز انتقادی سینا ولی‌الله قرار گرفته بود، اما سینا هیچ وقت سر شوخی رو با رهبر ایران باز نکرده، چون این موضوع از خط قرمزهای MBC پرشیا هست و این شبکه اجازه شوخی با سران کشورهای منطقه رو نمیده، چه رهبر ایران باشه، چه سلطان عمان یا بن سلمان عربستان. میگوید MBC اجازه شوخی با سران کشورهای منطقه را نمیدهد، چه خامنه‌ای باشد، چه سلطان عمان یا بن سلمان عربستان. اما 22 تیر ماه سینا ولی‌الله با انتشار ویدیویی در کانال یوتیوبش اعلام کرد برای شروع دوباره برنامه در حال استخدام نیروهای جوان جدید با استعداد و خلاق در زمینه طنزنویسی هستیم که به ما بپیوندند. برای شروع دوباره برنامه ما در حال استخدام نیروهای جوان جدید و با استعداد و خلاق در زمینه طنز و طنزنویسی هستیم که به تیم ما بپیوندند. ظاهرا سینا ولی‌الله قصد داره که گروه جدیدی تشکیل بده و برنامه چند شنبه با سینا رو ادامه بده. شایعاتی هم شنیده میشه از احتمال حضور سینا ولی‌الله در یکی از شبکه‌های من و تو یا ایران اینترنشنال.